میفرماید خدا بندگان مؤمنش رو به مسابقه وادار میکنه، همونجوری که تو میدان مسابقه اسب‌ها با هم مسابقه، همونجوری که تو میدان مسابقه اسب‌ها با هم مسابقه، سر ثانیه هیجان داره، سر ثانیه هیجان داره. میفرماید سابقوا الی مغفرت من ربکم و جنت ارضها کعرض السماء والارض اعدت للذین آمنوا بالله و رسوله. سبقت بگیرید به مغفرت پروردگارتون و از هم جلو بزنید برای بهشتی که زمین بهشت مانند آسمان و زمینه. اعدت للذین آمنوا بالله و رسوله، آماده شده برای کسانی که ایمان آوردن به خدا و پیغمبر. ذالک فضل الله یؤتیه من یشاء، این فضل خداست که به هر کسی دلش بخواد میده. والله ذو الفضل العظیم، خدا میتونه فضل خیلی. خدا کسی نیست. به کی داریم تشویقی میگی من خیلی میتونم از فضلم به تو بدم؟ کسی نمیخواد اینا رو. کی مسابقه میگذاره؟ و هو الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام و کان عرشه علی الماء لیبلوکم ایکم احسن عملا. همه این آسمان ها و زمین رو آفریده تا ببینه کدوم بهترید، تا مسابقه بگذاره. تو رو خدا تو جمع ما چند نفر حس اینو دارن که میخوان بقیه رو جا بذارن؟ اصلا معنویت یعنی کسی این حس رو به ما داد؟ دین مگر نیامده بود ما را از لجنزار بدبختی نجات بدهد؟ دین فقط برای این نیومده، دین اومده تو رو با ماشین مسابقه از لجنزار زندگی نجات بدهد. از همون اول یه ماشین مسابقه سویچ داده دستت، همون اول گازو بگی برو جلو. بعضی از آرامش دهندگان روانی، حالا به دو معنا، هم روانی هستن هم میخوان از روانی آرامش بدن. میدونید چی میگن؟ آدرس نمیدن، میگن حس مسابقه به خودتون ندید، استرس بردن و ناراحتی باختن اذیتتون میکنه. رسما میخواد ما رو گوسفند بار بیاره. گوسفندا دیدی؟ اصلا مسابقه نمیده، راحته. دین چی میگه؟ میگه حس مسابقه بگیر. خب استرس بردن چی؟ خدا میفرماید من که هستم، چرت هم نمیزنم، من کمکت میکنم، من خدا، من برای کارهای بزرگ کمک میکنم. من اصلا خوشم میاد یه بنده ای میخواد برنده بشه. بعد میگه خدایا اگه شکست خوردم چی؟ میفهم من میذارم. حالا اگه شکست خوردم چی؟ من خودم هستم، جبران میکنم برات. پس رابطه با من برای چی میخوای؟ من حس مسابقه بگیرم؟ یه وقت ببازم چی؟ من خدای بازنده هام. اصلا یه کاری میکنم ببرن، اصلا از اون اول نمیذارم ببازی. چه بازی رو میخوای ببری؟ من خودم زمینشو برات فراهم میکنم. میخواسته ببره همه رو، یه دفعه خدا میگرده یه کار خیر خوشگل کوچولو میذاره سر راهش، اینو انجام بده براشم راحت بردی. حالا بردی، میگه خدا تو بردی من که نبردم. میگه حالا دیگه من همشو برای تو می‌نویسم. اصلا کسی تا وارد مسابقه نشه خدایی خدا رو درک نمیکنه که. مسابقه ای باش برای اینکه ما یه شخصیت دیندار داشته باشیم، یه شخصیت حساس نسبت به گناه داشته باشیم. اینی که باید اهل مسابقه باشیم، اهل تأمین منافع حداقلی نباشیم. هم منفعت بخوایم، هم بیشترین بخوایم، هم سریع بخوایم، هم همشو بخوایم، هم بهتر از همه بخوایم.